طرز تهیه سالاد بلغور ترکیه‌ای و یا کسر سالاتا. مواد لازم: بلغور ریز یعنی با دانه‌های ریز 2 پیمانه، پیاز نگینی شده 1 عدد، رب گوجه فرنگی 1 قاشق غذاخوری، رب فلفل قرمز شیرین 1 قاشق غذاخوری. اگر این رب رو ندارید میتونید از همون رب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری استفاده کنید. همچنین طرز تهیه رب فلفل قرمز شیرین در قسمت توضیحات این ویدیو و یا بالای این ویدیو موجود هستش. روغن مایع 1/2 پیمانه، آب لیموی تازه 1/4 پیمانه، جعفری تازه ریز شده 1/2 پیمانه، گوجه فرنگی ریز شده 2 عدد، سیر 2 حبه، سس انار و یا رب انار 1/8 پیمانه، خیارشور خرد شده 1/2 پیمانه، پودر زیره 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، فلفل قرمز پرک شده یا پودر فلفل قرمز 1/2 قاشق چایخوری، نمک به میزان لازم. ابتدا بلغور رو داخل یک قابلمه ریخته و نیم لیتر آب جوش به بلغور اضافه بکنید. درب قابلمه رو بذارید و برای 20 دقیقه کنار بگذارید تا بلغور دم بکشه. نیاز به گذاشتن قابلمه روی حرارت نیستش. جداگانه در داخل یک قابلمه کوچیک روغن مایع رو اضافه کنید و بذارید داغ بشه. پیاز نگینی رو اضافه کرده و تفت بدید تا نرم بشه. بعد از نرم شدن رب گوجه فرنگی و فلفل قرمز شیرین رو اضافه کنید و کاملا رب رو تفت بدید و له کنید تا کاملا با پیاز مخلوط بشه. سپس ادویه‌جات رو شامل پودر زیره، پودر فلفل سیاه و پودر فلفل قرمز رو اضافه کرده برای چند ثانیه تفت بدید و از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید. بعد 20 دقیقه تا نیم ساعت میبینید که بلغور کاملا آماده هستش و دم کشیده. با استفاده از یک کفگیر یا قاشق بلغور رو کاملا هم بزنید تا به صورت دونه دونه در بیاد. سپس بلغور رو به ظرف بزرگتری منتقل بکنید. کاملا بلغور رو هم بزنید تا دونه دونه بشه. سپس پیاز داغ و رب رو اضافه کرده و کاملا با بلغور مخلوط کنید طوری که تمام دونه های بلغور رنگ قرمز رو به خودش بگیره. سپس ما بقیه مواد رو اضافه کنید شامل گوجه فرنگی، خیارشور، جعفری خرد شده، 2 حبه سیر رو رنده کنید. سس و یا رب انار رو اضافه کنید. آب لیموی تازه رو اضافه کنید. نمک رو به میزان لازم اضافه کنید. سپس تمام مواد رو کاملا مخلوط کنید تا تمام مواد با هم مخلوط بشن. سالاد آماده سرو هستش. این سالاد رو میتونید به صورت قالبی خیلی راحت سرو بکنید. از سالاد داخل قالب مورد نظرتون ریخته و کاملا با ته قاشق سالاد رو فشار بدید تا شکل قالب رو به خودش بگیره و روی ظرف سروینگ به راحتی برگردونید. مزه این سالاد فوق‌العاده خوشمزه و متفاوت هستش و میتونید به عنوان یه اسنک سبک در طول روز میل بکنید و از مزهش لذت ببرید.